سلام رفقا. هر کشوری قطعا قوانین خاص خودشو داره، ولی قوانین در کره شمالی کاملا متفاوته. خیلی ها میگن ایران داره مثل کره شمالی میشه. پیشنهاد میکنم که اول خودتون این ویدیو رو تا آخر ببینید و بعد در کامنت ها بگید که در چه قوانینی با کره شمالی مشترکیم. بریم با هم این ویدیو رو ببینیم. اولین مورد از عجیبترین قوانین کره شمالی اینه که مردم اجازه ندارن هر جور دلشون میخواد موهاشون رو کوتاه کنن. جالب اینجان که 18 مدل موی مورد تایید دولت برای زنان و 10 مورد برای مردان وجود داره. تازه این مدل هم از قانونایی باید عبور کنن. مثلا مردان نباید موهاشون بیشتر از 5 سانتی متر بلند بشه و فقط مردای مسن اجازه دارن موهاشون تا 7 سانتی متر رشد بکنه. همچنین در بین زنان طبقه بندی های وجود داره که زن متأهل باید موهای خودشو بسیار کوتاه نگه داره، در حالی که مجردها مجاز هستن موهای خودشون رو نسبتاً بلندتر نگه دارن. دومین قانون عجیب اینه که خندیدن در سالگرد کیم ایل سونگ ممنوعه. کیم ایل سونگ نه تنها پدر بزرگ کیم جون اونه، بلکه پدر خیرخواه کل ملت بود. این کشور عزاداری خودشو بسیار جدی میگیره. وقتی کیم جونگ ایل درگذشت، شهروندان به شدت تحت نظر بودن. هر کی خیلی غمگین نبود برای مجازات به اردوگاه کار فرستاده میشد. همچنین مردم باید وقتی که در نزدیکی مجسمه‌های رهبران هستن احترام شدیدی از خودشون نشون بدن. هیچکی نمیتونه آدامس بجوه یا با صدای بلند صحبت کنه یا حتی در نزدیکی مجسمه‌های رهبر رفتار پرهیجانی داشته باشه. مورد عجیب بعدی اینه که بدون اجازه دولت نمیشه به پایتخت رفت و اگه کسی بخواد خونه‌شو عوض کنه و به پایتخت بیاد باید اول از دولت اجازه بگیره. مورد بعد اینه که در کره شمالی دولت رسانه‌ها رو کنترل میکنه. شبکه‌های تلویزیونی بین‌المللی هیچ شانسی برای پخش در کره شمالی ندارن. دولت به شدت برنامه رو کنترل میکنه و تنها 4 کانال تلویزیونی رسمی رو پخش میکنه. قانون عجیب بعد اینه که تمام افراد خانواده جنایتکار مجازات میشن. در اینجا کره شمالی حقوق بشر رو نقض میکنه. این قانون میگه که وقتی دولت مجرم شناخته و به اردوگاه کار میفرسته، تمام خانواده فرد هم دستگیر میشن و به اردوگاه کار فرستاده میشن. اعضای خانواده و فرزندان از نظر فنی هیچ جرمی مرتکب نشدن، اما ارتباطشون با محکومان کافیه تا اونا رو هم مجرم بدونن. پس اگه میخوای کیم جون اون یه وقت نیاد سراغمون و ما رو بفرسته به اردوگاه کار، حتما این ویدیو رو لایک کنید و ارادتتون رو بهش ثابت کنید. داشکیم، چاکریم. قانون بعدی میگه که برقراری تماس‌های تلفنی بین‌المللی هم در این کشور ممنوعه. بله، شما مجاز به برقراری تماس هستید تا زمانی که فقط تماس‌های داخلی باشه. حتی تماس‌های داخلی هم به دقت بررسی میشه. در رژیم کیم جون اون اطلاعات نمیتونن به داخل یا خارج از کشور منتقل بشن. اگه کسی این قانون رو زیر پا بذاره میتونه حتی به دار آویخته بشه. قانون عجیب بعدی اینه که هیچ کسی حق نداره از کشور فرار کنه. حتی اگه از اقدامات در سراسر کشورم ناراضی باشن انتخاب زیادی ندارن، چون نمیتونن از کشور فرار کنن. افرادی که حتی سعی میکنن فرار کنن به اردوگاه کار فرستاده میشن و اعدام میشن. کسایی که اقدام به فرار میکنن نه تنها به طرز وحشیانه‌ای مجازات میشن، بلکه خانواده ها و بستگان اونا هم با مجازات های شدید روبرو میشن. آخه چیکار خانواده این بیچاره ها دارید دیگه؟ قانون بعد که واقعا باورش سخته اینه که هیچ فرد عادی در کره شمالی نمیتونه به اینترنت دسترسی داشته باشه. واسه چی؟ حتما با خودتون میگید چی؟ بله، درست شنیدید. اطلاعات خارج از کشور نمیتونه به داخل کشور نفوذ کنه و نمیتونه به بیرون درس کنه. بازم یه عده میگن ایران بده.
حتی استفاده از اینترنت در جایی که فقط به مقامات دولتی مجوز ویژه برای دسترسی به اون داده شده به شدت کنترل میشه. جالب اینجان که حتی اون مقامات هم با محدودیت‌هایی به اینترنت دسترسی دارن. شاید با شنیدن این قوانین سختگیرانه ذهنتون درگیر شده باشه که مردم کره شمالی اصلا میتونن ماشین داشته باشن یا نه. خب معلومه که نه، مگه اینکه مرد یا مقام دولتی باشن. واقعا عجیب نیست؟ به نظرتون دین مردم این کشور چیه؟ مردم اجازه ندارن هیچ دینی داشته باشن و حتی داشتن کتابای دینای مختلف هم جرمه. مردم تنها میتونن کیم جون اونو به عنوان یه موجود الهی پرستش کنن و اگه شهروندی گرفتار داشتن کتاب مقدس شد به احتمال زیاد برای اعدام به اردوگاه کار فرستاده میشه. قانون بعد اینه که مردم اجازه ندارن شلوار جین بپوشن چون اونو نماد سرمایه داری میدونن. زنانی که دامن میپوشن هم باید زانوهاشونو بپوشونن. حتی پوشیدن بیکنی هم یه ممنوعیت شدیده. مورد عجیب بعدی اینه که بدون اجازه دولت نمیشه به پایتخت رفت و اگه کسی بخواد خونش رو عوض کنه و به پایتخت بیاد باید اول از دولت اجازه بگیره. مورد بعد اینه که در کره شمالی دولت رسانه ها رو کنترل میکنه. شبکه‌های تلویزیونی بین المللی هیچ شانسی برای پخش در کره شمالی ندارن. دولت به شدت برنامه رو کنترل میکنه و تنها 4 کانال تلویزیونی رسمی رو پخش میکنه. اینقدر این رئیس جمهور دیکتاتوره که شهروندان حتی اجازه ندارن همنام رئیس جمهور فعلی باشن. پس هر کی اسمش کیم بوده مجبور شده اسم خودش رو تغییر بده. جالبه که بدونید حتی اگه به عنوان گردشگر هم وارد این کشور بشید حتما باید 2 همراه از طرف دولت کره شمالی با خودتون داشته باشید. این 2 همراه به شما میگن که با چه کسایی اجازه صحبت دارید، به کجا میتونید برید و چه کارایی میتونید انجام بدید. شاید تعجب کرده باشید چرا 2 همراه؟ چون اون یکی باید مراقب دیگری باشه. اینا حتی به خودشون هم اعتماد ندارن. خب گایز، میدونم که شما هم مثل من از دیدن این قوانین سختگیرانه تعجب کردید. فراموش نکنید که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ویدئوی بعدی ما که در مورد بهترین بازیکنان فوتبال جهان است و از دست ندید. جیبتون پرپول و خدا نگهدار.